مثلا من چی فحش دادم؟ دیدم مثلا به فحش میدید آقای خامنه‌ای فحش در میدید. چی گفتم با آقای خامنه‌ای؟ امام زمان علیه السلام چی گفتم برادر بزرگوار من؟ شما اون کلماتی که میگید که فحش دادی اون چی بوده؟ من چی گفتم؟ فحش پدر دادید. فحش پدر به خامنه‌ای دادم؟ چی گفتم مثلا؟ بله. چی گفتم؟ شما بگو به من. من نمیتونم همچه حرفی بزنم. آخر غلط غلط میزنید. چی شما زدید من بزنم. پدر سوخته گفتم مثلا؟ بله. پدر سوخته. خب این مقدارش اشکال نداره. خامنه‌ای را اگر پدر سوخته گوش کن برادر بزرگوار من. ببین اجازه بده برادر من جواب شما را بدم. اجازه بده شما مرا نصیحت میکنی من حکم شرع من در حدی نیستم که شما را نصیحت کنم. خب نه که نیستی. حالا گوش بکن یک لحظه برادر بزرگوار من گوش کن. این که ببینید بعضی از جماعت فکر میکنن که کلام زشت زدن به فساق، کلام زشت زدن به ظالمین، کلام زشت زدن به کسانی که دشمن بشریتن، دشمن انسانیتن، این کار اشتباهیه و کار باطلیه، در حالی که اینطوری نیست. یعنی حداقل در شرع اسلام اینطوری نیست و در عرف مردم هم این چنین نیست. شما اگر شاهنامه فردوسی را مطالعه بکنید که یکی از شاهکارهای ادبیات فارسی هست، اونجا هم اگر ببینید کلام همچنینه. برادر بزرگوار من در حکم شرع این که انسان، خداوند در قرآن کریم میفرماد لا يحب الله الجهر بالسوء من القول الا من ظلم و کان الله سمیعا علیما. خداوند متعال لا يحب الله، خداوند متعال دوست ندارد. خداوند متعال چرا دوست ندارد؟ کلام بد، کلام زشت را که انسان به صدای بلند بگوید دوست ندارد. الا من ظلم، مگر از مظلوم، از کسی که بر او ظلم شده، بر او ستم شده، خدا از او دوست دارد، او حق دارد مظلوم به ظالم حرف بد بگوید و حرف زشت بگوید و با صدای بلند بگوید. لذا برادر عزیز من این که انسان در یک برابر یک قاتل، یک جنایتکار، مثلا یک کسی آمده خانم شما را مثلا کتک زده، فرزند شما را هم سر بریده، شما او به ایشان به احترامی نشود، به ایشان این حرف را هر کسی بگوید شما به دهنش لعنت میکنید، میگی انسان نافهم نادان شما کجا آمدی این حرف را میزنی. این که آدم بی احترامی نکند به انسانهای شریف، نه به اون کسی که مثلا آمده فرزند شما را کشته، به خانم شما را هم کتک زده، مال شما را هم برده، به او به احترامی نشود، به او حرف بد نزنید. اون شخص مستحق حرف بده. اون شخص هرچی به او بد بگویید به او ظلم نکردید، بلکه این حق شما است به او بد بگویید. برادر عزیز من، لذا اینه که به فساق، به فجار، به انسانهای بد، انسانهای بدفعل، انسانهایی که آدم کش هستند، بالخصوص اونهایی که انسانهای زیادی را میکشند، بیدین میکنند و به دین خدا خیانت میکنند، به اونها اگر شما بد بگویید این از لحاظ شرعی، از لحاظ دین اسلام حرمتی ندارد، حرام نیست، گناه نیست، بلکه بالعکس آیه قرآن کریم میفرماید خدا این را دوست دارد. این اولا. و ثانیا از باب عرف هم که بگوییم، شما که حالا فکر میکنید که این خلاف ادب هست، اینطوری نیست، خلاف ادب نیست. شما به ظالم، به یک کسی که فاسق است، فاجر است، آدم کش است، به او مثلا بگید پدر سوخته، این را بله من مثال عرض کردم، یک کسی بیاد پسر شما را سر ببرد خدای نخواسته، شما به او پدر سوخته بگید کار بدی کردید؟ نه بابا، از او پدر سوخته شدیدتر غلیظتر هم بگویید کسی شما را ملامت نمیکنه. لذا برادر عزیز انسان شریف را، بله انسان شریف را شما بد بگویید، نه این را آدم روحانی انجام نمیده، آدم مثقف با فرهنگ انجام نمیده. لذا برادر عزیز من کلام در اینه که آیا خامنه‌ای مجرمه یا شریفه؟ خامنه‌ای چون مجرم بودنش ثابته، لذا به او مثلا کلام پدر سوخته گفتن این زیاد شما خورده نگیر.